امروز یه چالش خیلی مهم داریم. از صادق ترین به کم صداقت ترین. من واقعیتش اگه در مورد خودم همین نظرم داشته باشم، از دیشب تا تصمیم گرفتم که رو نکنم و مثل بچه‌ها با خودشون بازی کنم. دوست به هم دیگه اعتماد در ایشونو انتخاب کرد، ایشونو انتخاب کرد. یه سری بازی روانی را میندازه. ترتیب مناسبه به نظر. 2 نفر رو انتخاب کن امروز برن به خزانمون. فیکه. نه واقعیه. الهی بمیرم بچه‌م. دارن خزونه رو یک آب گلالی درست ازش ماهی بگیرن. حتما از می‌رید. دیشب محسن یه سوتی داد. با دانشی که الان داریم، تجربه‌ای که الان داریم و چیزایی که دیدیم و شنیدیم، هر کدوممون یه سری فکرها کردیم در مورد دیگری. دوست دارم ببینم کی انقدر قشنگ بازی میکنه. روز اول نمیخواسته خودشو خراب بکنه. ساحل. دیشب تا صبح اصلا نخوابیدم. تا ساعت 5 اینجا داشتم سیگار میکشیدم. بعد رفتم به امیرحسین 4 5 7 8 هی دارم مسیج میدم، گوشیشم خاموش، کجا رسیده، چیکار میکنه. نمیدونم بچه‌ها رو چه حسابی امیرحسین رو انتخاب کردن، ولی همین تو این راهی که از اتاق خزانه برگشتیم یه خورده خودم احساساتی شدم. دوست ندارم حالا ساحلم از من ناراحت بشه، فکر کنه حالا مثلا خصومتی چیزیه، ولی مطمئنم خودشم خوشحال میشه این تصمیمی که گرفتیم که به نفع بچه‌ها باشه و آخر این جایزه بیشتر بشه برای کسی که احتیاج داره. امیدوارم اینجوری فکر کنه. من فکر کنم ذاتاً تو هیچ کدوم از ما، نه فقط ساحل، بدی خالص وجود نداره و بسته ساحلم حالا بدی نیست، ولی خب اون داره با یه زاویه دیگه به قضیه نگاه میکنه، میگه این بازیه و چون بازیه من حق این رو دارم که اصلا بی‌دلیل یه نفر رو حذف بکنم. اصلا خوشم نمیاد، اصلا دوست دارم که خودم همه چی رو ببرم و اون داره با این دید نگاه میکنه. درست و غلطش به خودش مربوطه، ولی صحبت من اینه که اگر این کار رو کرده باشه، هر کسی این کار رو بکنه، این روندی که ساحل پیش گرفته رو پیش بگیره، این تفکر رو داشته باشه، دیگه اونجا به خودش فقط مربوط نیست. یعنی چیزیه که داره یک نفر دیگه، برای یک نفر دیگه تصمیم میگیره، یه نفر دیگر داره حذف میکنه و یه جورایی میشه گفت شاید به ضرر بقیه است. درست. و کسی که داره به ضرر بقیه عمل میکنه رو به نظر من باید حذف کرد. ولی کلا من حسی که تو این چند روز از مسعود گرفتم، حس خیلی قشنگی. حالا امیدوارم که همین جوری هم بمونه تا آخر. تو درست میگفتی، اون ترتیبی که چیده بود به نظرم انتخابی که کردیم انتخاب درستی باشه. درسته که حضورش توی این برنامه میتونه خیلی جذاب باشه، ولی به نظر من تک تک بچه‌ها همین کارو میکنن و درست. این عروس شدم احساس میکنم. الان باز گریم میاد نمیذاره. ببین نظر چیه که سخته. چرا باید مجبور باشیم که بخوایم هر کیو اینجا حذف کنیم هر روز؟ مگه قرار نبود بیایم اینجا بازی کنیم؟ سلام. بیاید بشینید اینجا پیش ما. دلمون تنگ شد براتون. کجایی؟ خزانه بودیم. خزانه. چرا شما شبیه خزانه‌های دیروز نیستیم؟ چرا همه دیروزی ها اومدن خوشحال و خندان و پر انرژی بچه‌ها. استرس گرفته؟ استرس نداریم. ناراحت. نه اوکی. من فکر می‌کنم دوست دارین تعریف کنین؟ اطلاعات چیزای اضافه شده. ولی اصلا صورتات خیلی گرخیده انگار. تعریف کنید. نه آرایشتون اینا که خوبه، ولی انگار یه حالی ناراحت به نظر میاد. نه ناراحت نیستیم واقعا، ولی خوشحالم نیستیم. رضا اینجوری، امیر رضا اینجوری سر پایین اومدن. واو، چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ بعد از بدتر بود. تصمیم درست گرفتین یعنی؟ میخوای تو بگو؟ درست و من غلط نمیخوام بگم. کی تعیین کننده؟ ما تصمیم گرفتیم اتفاقی که افتاد امروز توی خزانه رو راجع به هیچ کلیات و جزئیاتش با شما صحبت نکنیم.
پس برین اونجا دیگه. تر این کاره لازم این صحبت نه برین اون اتاق بودین که دیگه. نه خب آخه همین وقتی میگین تصمیم گیریم اگه صحبت بکنیم احتمال داره که اتفاقات بدتری بیفته. به نفعمون بوده یا به ضررمون بوده؟ دیگه نمیخوایم صحبت کنیم. فقط یه نکته شخصی کار کردی یا در قالب گروه؟ میگه میگفتیم دیگه همون نمیخوایم بگیم. نمیدونم چی به چیه که بهت بگم دم تو گرم یا دم روزا گرم یا دم امیرزا. خب اصلا نیازی نیستش مشخص میشه تو. آره نه زمان میگه دم مشخص. ما گرم میگم من اون توه نرفتم تا حالا نمیتونم اظهار نظر بکنم. اتفاقا به نظر من اگر همچین چالشی پیش بیاد خیلی هم خوبه، به خاطر اینکه اگر مثلا مسعود به من اعتماد نداره خب میتونه دو طرفه باشه، چون شناختی که از هم دیگه داریم دو طرفه است. اگر من باید خودم رو به مسعود یا هر کس دیگه اثبات بکنم، مسعود یا هر کس دیگه هم این وظیفه رو داره در قبال من دیگه. بالاخره باید یه چیز دو طرفه باشه. هم به خاطر اون موضوع، هم این که واقعا احساس میکنم اتفاقی که گذشت، یعنی جفتمون احساس میکنیم اتفاقی که گذشت چیزی نبودش که یعنی بخوایم راجبش صحبت بکنیم. تصمیممون رو گرفتیم، یعنی صحبت کردیم راجبش. یعنی به نظرتون خودخواهی نیست؟ ما حقشو نداریم که بدونیم؟ هیچ چیزی راجب خزانه لطفاً نپرسید. شخصیشونه و خودش تجربه خودشون بوده. ولی امیررضا عصبیه. خیلی نه عصبی نیستم اصلا. آخه میگی خوشحال نیستم، ناراحتم نیستم. نه جدیم، عصبی نیستم. خزانه رو قشنگ دیدین؟ میشه هیچ سوالی راجع به خزانه نپرسید؟ چند سال امیر جون؟ چیز سوال آره خودش کلی صحبت کردیم شما. آره ما صحبتمون در مورد شما نبود واقعا. ما یه صحبت دیگه داشتیم. در مورد خزانه صحبت چیز محسن فکر کنم ازت سوال داره. از کی؟ از چیز روزا؟ امیر دیگه. چند سالته بگو، چند سالته راست میگی یادش من نه گفتی چند ساعته که چند سالته؟ 26 سال. درسته گفتی چند سالته دیگه. غیر خزانه تنها سوال همین میتونه باشه. یه چیزی بپرسم، شما جفتتون هم اوکی بودین با اینکه انتخابتون کرد؟ اینو بگین حداقل خوشحالین که انتخاب شدین یا دوست داشتین کسی دیگه رو انتخاب کنن؟ من اوکی بودم. تو چی؟ واقعیت من نه، خیلی استرسی شدم به خاطر اینکه احساس کردم که مسئولیت سنگین رو دوشم گذاشت، ولی درکم کردم که چرا داره این کار رو میکنه. به خاطر همون شناخت کمی بود که از همدیگه داشتیم و خب طبیعتا اگر میخواد که اعتماد من رو داشته باشه باید منو تو چالش قرار بده مسعود که این کار رو بکنه. ولی از اون طرف برای اینکه منم جواب خودم رو مثل خودش چالش برانگیز بدم، تو منو به چالش کشیدی، منم تو رو به چالش میکشم در جواب. منم یعنی جفتمون، هم من هم روزا تصمیم گرفتیم که اینو باهاتون در میون. شما به نمایندگی از جمع، من که چیزی کسی نیستم که تو بخوای خودتو به من ثابت کنی. در واقع ممنونم ازت که این نظر رو داری. من ممنونم ازت که این نظر رو داری. نه من شما دو نفر نماینده ما بودین مثل دیروز بچه‌ها. مطمئنم کسی که میره اون داخل بشه ابزاری میدن که دستش باز باشه، چون با محسن هم یه صحبتایی که یه سری امتیازا بهش میدن، در قبالش هم یه سری کارا ازش میخوان. یا حتی امکان داره که من فکر میدونم شما رو تو تحت فشار گذاشته که تو الان اینجوری حالت، حالا از یه طریق نمیدونم راجع به اون هم ترجیح میدیم اصلا چیزی نمیخوام، ولی میخوام بگم که فقط انتظار داریم که انعکاس اون چیزی که تو ذهن خودتون ها، یعنی بررسیتون رو داشته باشید با توجه به اینکه اون جا رفتید، حالا هر بهتون کلیدی دادن، سرنخی دادن یا بهتون هر امتیازی دادن، ازش به بهترین نحو استفاده کنید برای بچه‌ها. من میدونم تو ذهن خودم یه ذهنیتی دارم، اساس اون دارم میام، نمیدونم و اینکه حداقل مثلا خب چون الان ممکنه که هر کسی یه ذره بی‌اعتماد بشه بهتون، البته خب نمیدونم، امیدوارم که درک کنید. نظرت از دیشب همه نسبت به هم دیگه بی‌اعتماد نشدن. آره قطعا. خب الان به بعد که شما اینقدر جدی دارید مثلا میگید نمیخوایم صحبت کنیم، اوکی، یا مثلا نظر شخصی خودتونه، ولی حداقل سعی کنید که حالا تو روزهای بعد مثلا اعتماد رو جلب کنید. حداقل ماهایی که مثلا که تو هم مثلا اگه جای ما بودی میدونم شاید ترجیح میده بزن جای هم دیگه. بی‌اعتمادی من روز اول گفتم که تصمیمم رو اعلام کردم و نظرم هم تغییر نکرده. بحث بی‌اعتمادی نیستش. اتفاقا من اگر رازم رو نگفتم که الان فکر میکنم جاشه که بگم و بازش بکنم، به خاطر این بودش که اگر زمانی به همچین نقطه‌ای رسیدیم و نسبت به هم بی‌اعتماد شدیم، یه چیزی باشه که دوباره ما رو به هم برگردونه، حداقل یک کوچولو. حرف منم همینه. حداقل یک کوچولو. و راز من دزدی از دانشگاه و خودکشی بود.
حالا اگر بخواین جزئیاتش هم براتون تعریف میکنم، ولی برای اینکه نگفتمش این استراتژی تو ذهنم بودش در واقع. فکر کنم الان جاش بود که بخوام مطرحش بکنم. توضیح بدم. میخوام بشنوید. من حد زده بودم که شما بودی و با هم یه صحبتی داشتیم و بچه‌ها بر علیه من گفتن چرا این حرفو میزنی، چون من گفته بودم خاصه و اینا، یه همچین چیزی با هم داشتیم. حالا توضیح بده. آره من با سوالم متوجه شدم. سوال کنم دانشگاه ترکیه یا ایران؟ الان میگم الان مهم شده. راجع به اولش که 2 موضوع کاملا جدا بود دیگه. یه خودکشی که مربوط به دوران نوجوانیم بود و یه دونم دزدی. من برام رازی واقعا تو زندگی وجود نداره که بخوام بگم من ازش ابایی دارم، میترسم چیزی رو بخوام بگم، چون اگر یه کاری رو من انجام داده باشم چه بچه خوب، قطعا میلیون ها آدم دیگه قبل از من، الان و بعد از من انجامش دادن خواهند داد. بنابراین هیچ شرمی وجود نداره نسبت به این قضیه و بابتش هم واقعا 3 ماه فکر کردم که چی بگم. راجع به دزدی احساس کردم که اوکی شاید برای خودم جنجال برانگیز نباشه، ولی دیدم که ریاکشنای یه سریاتون اینجوری بود که خب مثلا این یه چیزیه که شاید هر کسی نخواد بگه، جرأتش نداشته باشه. از چه زمانی فکر کردی که بگی؟ الان گفتی که 3 ماه فکر کردم راجبش که بگم. نه، راجع به اینکه رازم رو انتخاب بکنم، چه رازی انتخاب بکنم. بله، چون هر چی به ذهنم میومد میگفتم خب این که من برام راز نیست، یعنی همه اطرافیانم میدونن. یعنی 3 ماه پیش هنوز تو چیز برنامه نه، اون زمانی که از من راز خواستن، ببخشید 3 هفته عذر میخوام. آره همون 3 هفته. آره اون زمانی که از من راز خواستن من 2-3 تا مورد گفتم، ولی احساس کردم که هم برای خودشون هم برای من چیزی نبود که مثلا خیلی چیزی باشه، جذاب باشه. دیگه فکر کردم و به این نتیجه رسیدم. هم میگفتم که ببینم کدومو مثلا میخوان انتخاب کنن، که در نهایت هم 2 تاشو انتخاب کردم. اصلا مهم نیست. راجع به دزدی دانشگاه هم من تو شرایط خیلی بدی بودم از نظر مالی، یعنی در حدی بودش که واقعا اگر 1 لیر اضافه خرج میکردم به مشکل برمیخوردم سر اجاره خونم، خورد و خوراکم، و مثلا تو اون مدت 1 هفته به مدت 1 هفته 1 وعده غذا میخوردم و باز فقرم چیزی نیست که من بخوام بابتش خجالت بکشم، یا اگر زمانی من مثلا فقیر بودم بگم که خب چرا. و اونجا مجبور شدم برای یک پروژه دانشگاهی یک چیزی تهیه بکنم، حالا نمیخوام خیلی هم وارد جزئیات بشم، و باید اون رو تحویلش میدادم و جایی که ازش این دزدی رو انجام دادم و چیزی که برداشتم خیلی چیز کوچیکی بود. یعنی من در اون حد پول نداشتم که شاید مثلا 60 لیر نتونم اون پول اون جنس رو بدم و دزدی من در حد 60 لیر بود فکر میکنم اگر اشتباه نکنم. لیر چقدر بود اون زمان؟ پوشه 530 سالش نیستش که 26 سالشه، دانشگاه 4 سال پیش میتونی بگی چی بوده؟ برام مثلا جالبه کنجکاوم. آره بگو بپرس. من میگم چی بوده که دزدیدیم؟ چسب چیز بود. چسب ماتیکی بود. آره چسب مایه. ماتیکی از این من پروژه دانشگاه هم می‌خواستم و اتفاقا هم موقعم که انجام دادم حالا از عذاب وجدان بود، از نمیدونم این بود که من خیلی راحتم. 4 تا سر اینو گفتم به اطرافیام، به خیلی از دوستان، برای همین میگم مثلا راضی نیست. اوکی دزدی کردم، مطمئنم که شاید افراد دیگه‌ای هم باشن اطراف من که این کارو کردن. بعد توجیه پذیر نیستش. اوکی کار بدیه ولی خب انجامش دادم. اون چسب و اینا رو که من همیشه برمی‌دارم. نظر انسان‌های عامی دزدی محسوب نمیشه. حق بود از دانشگاه گرفتی. در مورد خودکشی خودکار بخوام مثلا جایی باشه من می‌کنم امیر، در مورد مثلا خودکشی و دلیل تو میخوام بدونم، چون آخه تو خیلی آدم مثلا با اعتماد به نفسی هستی و آدم خیلی قوی به نظر میای. از نظر من دوست دارم بدونم تو اون برهه به چی فکر کردی و چی بهت انقدر فشار آورده که به این نتیجه رسیدی که این کارو بکنی. ببین البته اگه دوست داری میتونی جواب بدی. آره حتما. نه چرا که نه، اومدیم که اصلا صحبت بکنیم دیگه، چون چیزایی که هر کدوم از ما بیان میکنیم میگم مسئله خیلیای دیگه هستش.
چیزیه که تبسمم گفتش که اعتماد به نفس داره و این داستانا سر اون قضیه رازها که نشسته بودیم صحبت می‌کردیم و من در جواب گفتم تو وقتی به یک اعتماد به نفسی میرسی قطعاً یک دوره از زندگیت خیلی بی اعتماد به نفس بودی، در حدی که من شاید از خونه نمیتونستم در بیام بیرون. و اون زمان که حالا من خودکشی کردم، الان میگی قوی بودم، اون زمانی که خودکشی کردم تو بدترین حالت زندگیم بودم و چند بارم اقدام کردم که یک بارش خیلی جدی‌تر بود که بابت مسائل و مشکلات مالی که توی خانواده حالا به وجود اومده بود. دوست دارم که زیاد راجع به جزئیاتش نگم چون شاید چیزی باشه که به پدر من مادر من ربط داشته باشه و دوست نداشته باشن تو این برنامه مطرح بشه، شاید به نوعی راز اونها باشه. به خاطر همین اون جزئیات رو نمیگم، ولی به دلیل مشکلات خانوادگی بود و البته مشکلاتی که خودم توی مدرسه توی ارتباط با آدم‌ها و چیزایی که خودم حالا توی دوران بلوغ و نوجوانی داشتم سپری می‌کردم. زیاد دوست ندارم که راجع به جزئیات این تفاوت‌ها صحبت بکنم و همینقدر فقط میتونم بگم که هم خودم هم آدمای اطرافم هم درگیر بودن. ولی امیر استراتژی خیلی خوبی به کار برد. در روزی که باید میاد از خزانه حرف می‌زدن که چه تصمیمی گرفتن بعد 3 ساعت اومد رازش گفت. واقعا برای گواهیتون نبود. شما نباید سکوت کنید فقط فکر کنید. شما این به ما هم ربط داره که اونجا چه گذشت. اگر سوالی تو ذهنتون با اینکه میدونی فقط اون نگاه تو میتونه فقط برای خود. من از نظر خودم اصلا با ایشون هم کار ندارم، با ایشون با نظر من برای من قانع کننده است که لازم ندونست جواب بدم. دیروز هم اگر شما اگر تو هم دیروز نمیگفتی خب ببین خزانه یک جایه، یک محفلیه که شما میری داخلش به شما یک امتیازی میدن، این دست شماست. هر کی که بره اون تو از خود گذشتگی میکنه اینجا دیگه نباشه. نظر من گفت که فعلا نمیخوایم در موردش. از نظر من شما کار دیروز اصلا نیاز به گفتن شما نیست. از نظر من شما 2 نفر برای من یه کار باحال کردید برای من به عنوان یه عضو گروه. این 2 نفرم بلکه رفتن داخل، این بچه‌ها هم الان که لازم نمیدونن بگن برای من بازم اوکی. حتما یه کاری میدونم ولی انجام میدم. من احساسم اینه که خب یه فشار سنگینی روشون بوده و الان اون انرژی ازشون گرفته شده و واقعا حالش رو ندارن که بخوام بتونن درست به ما توضیح بدن و ترجیح میدن تو یک شرایط مناسب‌تر، یک روحیه بهتر و یک حال مناسب‌تر توضیح بدن اگر اشتباه نکنم. مسلماً آره استرسش زیاد دقیقاً. و قابل درکه، بهتون حق میدیم و هر وقت که دوست داشتین میتونید صحبت کنید، میتونید مثلا نگید. میتونید اصلا در موردش صحبت نکنید. بالاخره خب نتیجهش مشخص میشه تو روزهای آتی اگر قرار بوده اتفاقی بیفته یا بیفته. امشب مشخص میشه. اتفاقی باشه متوجه میشه. امشب دیگه بگن یه 2 تا دیگه رای داریم دیگه خیلی زایه. باز رای گیری امشب؟ فعلا نگفت. آره دیگه وقتی این دیگه باز باهوش بودن مشخص وقتی صحبت نمی‌کنه. ربطی نداره که بخوام بگن میرم داخل رای گیری هست. ما هر روز خزانه داریم. هر روز رای گیری داریم. شاید من واقعا مثلا سر رفته دوست دارم یه چالشه، یه بازی بکنیم، یه کار دیگه‌ای بکنیم اگر موافق باشین. نمیدونم یه کار هیجان انگیز بکنیم یه ذره این بشوره ببره این حال و هوا رو. هم واقعا جای امیرحسین خیلی خالیه، هم اتفاقات دیشب انقدر سنگین بود و همه توی چیزه چه بازی بکنیم؟ ذره فضا رو عوض یه بازی باشه که همه بتونیم انجام با برای فکر نمی‌کنم بشه. الان بینام میاد بچه‌ها از کنو از موضوع خارج شدین کات کسیلیم چطوری؟ سلام شلیم. چی شده؟ هیچی. یارکشی کنید. اوکی. پس 5 نفر 5 نفر. ما 6 نفر اینجا ساعتم. نیستی. پرتاب میکنید داخل اون سوراخ که بره نفری $50 تعلق میگیره. 5 نفر داریم زحمت بکشیم $50. به ازای هر یه دونه ای که بره تو اون سوراخ $50 برات. حالا امکان داره در طول بازی ما عزیزم بزرگتر سنگ کاغذ قیچی کاغذ قیچی اول ما شروع کنیم دوستان اول ما شروع کنیم مهمه چقدر نزدیک بود. الناز میتونه آفرین نمیگه زیاده. خب نفر بعدی. پشت سنگ آقا
تموم بزنه از همه بهتر زد. عالی بود. عالی بود عالی. همین که به تخت ببینم تو چی کار میکنی. هیچ کاری نمی‌کنم. عالی خب مال من عالی بود. قایم شیم. میافته این دیگه نمیافته. مسعود من اصلا توقعی بیشتری داشتم. قشنگ نشونه گیری کن. اون چقدر کم میره. خب فکر کنم باید مبلغ رو بیشتر کنم که یه ذره انرژیتون بره بالاتر. نه مبلغ بیشتر کن. برای ما اوکی نیست. هر جور فکر میکنم اصلا نمیره. من اگر الان مبلغ رو ببرم بالاتر شما میزنید وسط هدف. چقدر بالاتر خیلی مهمه. $100 برو ببینم چیکار میکنی. سر تو بذار. بعدی مرسی. خداییش از میندازیه. کجاش میتونی تو نقطه میدی. $100 $100 ها. قشنگ فکر کن. $100 من رفتم عقب که تمام باریکلا. من فیلمشو نشونتون میدم که فیلم انداختم. الان ببین خوب بود. من تو بازی نیستم. یه خود قوی تر بزن. به سوراخ فکر کن خود. کتت. باریکلا. عالی بود. خب بذار ببینم چجوری ایشون میخواد به اون چاله دقت کنه. من میتونم باور کن. آره بله شما میتونید. چه گلجوزو. کاداشا $100 getirsin lütfen. دیگه موضوع خطرناک شد. چرا همون دعات بخونیم؟ روزا. Aferin Roza. سانتویی. Kameramanın بحث تو ما فکر کنم نزدیکن. Kameramanlar dikkat edin. چرا همش میره اون؟ خیلی بد زدم. بچه‌ها آقایون قدرتشون خب بیشتره دیگه قاعدتاً. امید این 4 تا لیدی به شماست. ببندن؟ بله. اصلا نفهمید. اینجا بس هوش من امیدم به این خانوما. هوشه تموم شد. Olmamış. بنداز مسعود. نزدیک. بچه‌ها میدونستید راند سومه؟ Round آخر یعنی. بله. یه $100 دیگه آماده کن. اینجا هست. ببینم چه میکنی. کلا هومن همونی که بهت گفت الناس همونی که گفتم همون رو بزنیم. چقدر دروغگویی کی گفتی؟ چی گفتی؟ خیلی اینا دارن خوب میندازن. دیگه قلق گرفت. داره به بر میخوره. شما همچنان در دیوار. من همیشه جلو میندازم. آه سروش اومد. بابا نمیده. سروش عجله نکن. سروش عجله نکن. آروم. باید صحبت کن. خب صحبتات به نتیجه نرسید. ببینید ورد میخونه ما بلد نیستیم. باید وصله. این واقعا قلق رو فهمیده. داره دوره بعدی. خیلی محکم نزن. یه ذره. بله. به نظر می هاشمو بده داره برات. به خدا هاشم مینداختم میرفت. هاشم با جون. حالش هم میکرد آخه. ای داده میداد. با قدش بلنده واسه همین افتاد. اوه مای گاد. تموم شدی؟ یه ساحل و دریا زرس گرفتم همینجوری که نمیرم. دل من آقا دقت edin یا وای آبرومون رفت. یه ارفاقی بشه. نه بس بذار از دیگه اتاق فرمان اجازه بگیرم. بچه‌ها اجازه دادن این سنگ میتونه یه کوچولو بیاد جلوتر. قدم شما یه پا ما خیلی بلنده بده قدم. خوبه قدمش. دور تو اینجوری راه میری؟ نه ببین یاد نده. یاد نده. عالی. شکلی بود. عالی. نزدیک. مرسی. این شکلی هم نبود. نفر بعدی. ای بابا. شما نه. خب برو. محسن جان. نقطه سفید. اصلا منو خورد کرد. اصلا رفت. arkadaş uçuyor بچه‌ها کم کم داره به من برمی‌خوره. getirin lütfen تمرکز شب شیر بازی میکنیم. ولی همتیمیات هوا تو دارن. سریع حساب کتاب کرد. بچه‌ها روزا فهمید ترفندو. ولی با اینکه فهمید
عالی شد. عالی شد. تو میتونی. نزنم. از همه به نظر ده. بچه‌ها $100 هر یه عالی شد. خوش گذشت بهتون. دوست داشتید دیگه. فوتبال نمیذارم من اینا رو بترکونم. بچه‌ها برنده شدن. پولو بین خودتون مشترک کنین یا به خزانمون اضافه کنین. من مشکل ندارم نظر بچه‌ام نظر اینا بگو. نه مشورت کنین. اصلا فرض کن 100 تا اونجا. شما میتونید مشورت کنین. 100 تاتون رو می‌خواید. نه ما هم نتیجه صحبتشون بشه. ما پولمون اهدا میکنیم به خزانه. حله؟ یعنی شما یعنی شما چی؟ هیچ مثلا خیلی آدم خوبی هستم. تا به افتخار همدیگه دست بزنید که اینقدر قشنگ در کنار همدیگه بازی کردید. خیلی عالی بود. به نظر دیشب کی میتونه رای داده بشه امیرحسین بره بیرون؟ من خیلی بهش فکر کردم که کی رأی داده و یکی از ما رأی داده. 100% این اتفاق افتاده که یک نفر بره بیرون و اون کسی که رأی داده علتش این بوده که پیش خودش فکر کرده دیده که اینا کاپلن. ولی اگه برمیگشتم دلم میخواست که اون شب رأی به حزب سال میدادم. ما امیرحسین مظلوم ترین آدم اینجا بود، تو حداقل تو این 2 روزی که خودشون نشون داد. اگرم کسی این آدمو حذف کرده یعنی هیچ دلیلی نمیتونه وجود داشته باشه سر این قضیه. اگر 2 نفر اومدن این آدمو حذف کردن پس مطمئن باش با من و تو هم این کار رو میکنن در آینده. من و تویی که تازه این همه داریم خیلی شیطون‌تر رفتار میکنیم، من حالا ظاهرم باشه یه چیزی برامون هستش که بهونه باشه برای بقیه. میدونی؟ بچه روز قبلی که باز دوباره روز رای گیری بودش، روز اول، یعنی روز که امیرحسین حذف شد، نه روز قبلش. اگه دقت کنین میتونین بفهمین که روز دوم، یعنی یه کوچولو میتونین چیز بگیرین که روز دوم کی میتونه رای داده باشه. سر میز شام قبل از اینکه امیرحسین حذف بشه، ساحل اومد بهم گفتش که من خیلی استرس دارم، امشب قراره یه اتفاق بدی برام بیفته، یه خوابایی برام دیدن، من باید یه کاری کنم که خیلی نروسم و اینا. بعد کلا هم خیلی نروس بود و الانم که بچه‌ها فکر کنم شکشون همه رو ساحله. هر کسی جای من باشه به تو شک میکنه، به محسن شک میکنه. دقیقاً درست. اینی که شما 2 تا رفته بودین تو خزانه، بعد که اومدین بیرون و اتفاقایی که بعدش افتاد این که تا اون سورپرایز و شام و فلانو بعد این پسر رفت بیرون. من یه جا این کاری که کردم رو جبران میکنم. آخه میدونی من مشکلم چیه؟ مشکلم با اینکه با اون قضیه که همه دارن سعی میکنن خودشون خوب نشون بدنه. من مشکلم اینه. من میگم همه دارن نمیگن ما این کار نمیکنیم، ما این کار نمیکنیم. اوکی، اگه کسی میخواد فکر کنه که من این کار میکنم اوکی، و واقعا هم اگر توی شرایط بازی باشم و اگر ببینم حق با فلانی برنده بشه و فلانی داره اینجا بد بازی میکنه، داره باعث میشه که به گروه ضربه بخوره، اصلا حذفش میکنم. آخه اینجوری نیست که بگم نه میکنم، ولی تا الان همچین چیزی ندیدم و تا روزی هم که نمیدونم فشاری میذارن که اون کارا رو انجام. سلیقه‌ای بخواد باشه، خب منم آدمایی هستن که سلیقه من نیست. من با ساحل قلباً ارتباط خوبی گرفتم و به عنوان یک دوست خیلی قبولش دارم و خیلی هم دوست دارم که واقعا بعد از برنامه ارتباطمو باش حفظ بکنم. میدونم که این تصمیم من بعدن که خودش ببینه شاید باعث بشه که اختلافاتی بینمون به وجود بیاد و از این بابت نگرانم و ناراحتم. من همینو مثلا دارم بهتون میگم که به نظرتون من کاری کردم که شاید مسعود منو گذاشته کاری نکردی. اگه تو مجبور بشی یه نفر رو تو این ماجرا حذف کنی کیه؟ فکر کنم امیرحسین هم هست. امیرحسین هم هست. امیرحسین هم هست. از من سوال کردی که تو فکر می‌کنی دیشب کی رأی داده بوده؟ تو چه فکر می‌کنی کی؟ من یکی از نظراتم رو خودته، خیلی صادقانه دارم بهت میگم. آره، ولی اون وایب بعدو بهت نمیام مثلا نه نگرفتم کنم ازت، چون درکت میکنم هر چیزی که دلیلش هستش، ولی به خاطر همین 2 تا دلیلی که گفتم، یکیش رو خودتو بود، یکی دیگه‌شم
توی لحظه ازش ناراحت شدم، بهشم گفتم، ولی خب تموم شد. بهشم بعد گفتم مثلا توی الان برای من مثل یه برگ سفید میمونی و احساس میکنم تحت شرایط باعث شد که خب بیشتر کسی که بهش مظلوم باشی من باشم. اوکی، نمیتونم الان تصمیم بگیرم. مجبوری یه نفر رو حذف کنی. من میگم هیچ وقت آدم نباید 0 و 100 باشه. 0 و 100 انعطاف رو قبول کنیم. آقا جون داریم یه جایی پیش میریم که 100% مجبور میشیم هر کدوممون توی این انتخاب قرار بگیریم. حالا شاید یکی انجامش نده 100%، اون یه نفر اوکی میپذیرم ازش. اینا مثلا خزانه رو گذاشتن که اون کسی که رأی میده بیفته روی محسن سروش و من محسن سروش واقعا واسم سفید بودن، اصلا شکی نداشتم دیشب بهشون. الان با هیچ کس تو زاویه نیستم که بگم توی یا محسن یا فلانه. نه، کم کم دارم باتون آشنا میشم. متوجهی؟ قهوه میخوری بزنم؟ آره حتما. کم کم دارم باتون آشنا میشم، ولی کلا نمیدونم که داستان چیه دقیقاً. من نفهم تو نفهمی، مخاطب که میفهمه. اصلا ممکنه که امشب چند نفر رأی بیارن و رأیای مساوی بیارن. مثلا یه دفعه 2 نفر 3 نفر با هم دیگه هر کدوم به هم رأی داده باشن یه رأی بیارن. آخه چه منطقی وجود؟ من اصلا این منطقه رو نمیفهمم. منطقی نیست دیگه. منطقی باید به هم رأی بدیم؟ احساسیه دیگه. قبول داری این رو؟ ما حداقل باشیم دوره هم یه بازی گل یا پوچ بازی کنیم، بگیم این دستشو خوب نگه نمیداره. حالا تو برام تعریف میتونی بکنی که مثلا دیروز رفتی توی اون خزانه چه اتفاقی افتاد؟ نه که حالا بگیم حالا مثلا نه کلیتش من الان با تو تنها شدم که مثلا بهت بگم چی بهم بگی. نه، میخوام بگم که مثلا خب تو گفتی گروه رو نجات دادی، اوکی؟ نه، من نگفتم گروه رو نجات دادم. این دیالوگی که محسن گفت. من گفتم گروه رو در نظر گرفتم و سعی کردم کاری رو بکنم که به نفع گروهه. خب و کاره رو میخوام بهت بگم چی بود. خب چرا میخوای بهم بگی؟ ولی کلیت ماجرا رو دلم میخواد بگه. اوکی، بذار قهوه رو بزنم. من با شعار دادن مشکل دارم. شعار چی؟ با شعاری که ما نمیخوایم این کار رو بکنیم، حذف بکنیم، ما نمیکنیم به هیچ وجه. آفرین، به هیچ وجه مشکل این از کیا شنیدی؟ میتونی بگی اسمشو؟ یه بار دیگه برام تعریف کن چی شد؟ یکی از آپشنایی که دادن خب این بود که $10,000 میاد روی گیفتی که آخر به نفر آخر میرسه، یه نفر اول. یعنی میشه $35,000. جایزه میشه $35,000. خب و یکی از آپشن‌ها این بود، یکی از آفرها این بود که همچین چیزیه و من اینو انتخاب کردم. عشقم خودت برنامه بیاد برون بشین از اول تمام کانورسیشن ها رو نگاه کنین متوجه بشین. یکی دیگه‌ش هم این بود که من یه قسمتی از پولو به خود شخص تو میدم ولی صداشو در نیار. چیزی که من انتخاب کردم اون بود و چیزی که کس دیگه انتخاب کرد چیز دیگه ای بود. خب ولی طبق توافقی که انجام دادیم متقاعد شد که این رو باید انتخاب کنه، یعنی بره تو بازی گروهی نه تو بازی فردی. یکم برام پیچیده شد. حالا موضوع به نظر من، عقیده من سر خود کنترلیه. این که ما چقدر میتونیم جلوی خودمون بگیریم که این فشار رو تحمل بکنیم، همه چیز رو یعنی اجازه ندیم که رومون تاثیر بذاره و تا جایی که میتونیم این کار رو پیش ببریم. ولی در نهایت من همین چیزو داشتم که تا آخر قرار نیست گل و بلبل باشه. اصلا گل و بلبل باشه که چرا اسمش بازی شده؟ چرا اصلا این بازی به وجود اومده؟ و اینکه من خودم جزء کسایی بودم که این چیزو سفت و سخت گفتم و پاشم وایسادم ولی حتی روز اول فکر میکنم که رفتیم برای رای گیری، من اونجا چیزی که گفتم، حالا شاید نبادم بگم، ولی چیزی که گفتم برگشتن اصل جان از من پرسیدش که آیا تو نمیخوای کسی رو حذف بکنی؟ گفتم والا اگه به من باشه، من آدم درونگرایی شدم، تبدیل کردم خودم و الان همه باید حذف بشن چون من تنهایی راحت ترم اینجوری. ولی واقعا الان چون یک روز گذشته، چون چیزی ندارم به قول تو، مثلا وجدانم خب ناراحت میشه دیگه. الان مثلا کسی هم حذف بکنه خب چی میشه؟ مثلا بذار یه ذره بریم جلو ببینیم. ولی آره منم اگر پاش برسه این کارو میکنم، در صورتی که ببینم کسی نه با من مخالفه، کسی داره
این جمع رو خراب میکنه یا اون هدفی که برای خودمون گذاشتیم. من فکر میکنم اون روزی که صحبت کردیم بیشتر جمع‌بندی صحبتمون شخصی نبود، بیشتر داشتیم میگفتیم جمعمون به یک جایی برسه، نه اینکه من اگر مخالفم با من مخالفتی داشت حذف بشه. نمیدونم، شاید خودم هم همچین حرفی زدم یادم نمیاد. نه منم هزار تا اتفاق افتاده، ولی آره این حرف تو کاملا قبول دارم که آدم تو شرایط متفاوت ریاکشن های متفاوتی دارن، طبیعیه. این آرامشه به هم بریزه، کسی پا رو دامن بذاره. مهری دیگه منم اینجوریم. واسه همین من میخوام بگم آقا جون هیچ کس نمیتونه بگه من هیچ وقت این کار نمیکنم، به هیچ عنوان فلان کار نمیکنم، من به هیچ عنوان دزدی نمیکنم. شاید تو این شرایط باشه من امید زندگیم اینجوریه، من نمیدونم، من به هیچ عنوان به هیچ کس بی احترامی نمیکنم. چرا تو موقعیتش قرار بگیرم یا هر کسی هم ممکنه بی احترامی کنه. منطق دیگه. خب منطق میگه وقتی ما داریم از تیم حرف میزنیم، وقتی داریم میگیم که برد باید برای همه تیم باشه، پس باید عدالتی هم باشه. ولی من اعتقاد ندارم که مسعود رأی داده باشه. خب اگه مسعود رأی نداده کی رأی داده؟ حتی اگر تو بیای منو حذف کنی یا هر کس دیگه، من شاید ناراحت میشم، 100% ناراحت میشم، ولی میشینم با خودم 2 تا 4 تا میکنم دیگه. آقا اوکی حالا ولش کن، ناراحت شدن منم همینه. خب من ناراحت میشم. چرا؟ چون وقتی میبینم فلان رفتار رو میبینم، فلان حرف رو میبینم، فلان عکس العمل رو میبینم، خب ناراحت میشم دیگه. آدمم منم ناراحت میشم، بهم بر میخوره. ولی توی اتاق نشستی یهو میبینید 10 نفر 9 نفر انگشت اتهامشون به سمت توه و با بیرحمی تمام رأی پیش خودشون به این دادن که تو مقصری. نمیدونم اینو متوجه شدی یا نه، ولی مثلا من از روز اول با ساحل تو زاویه ایم. خب تو؟ آره، از بعد، مخصوصا از بعد اون حرفی که زد که فقیرا تبهکارن. اوکی. و این تو کت من نرفت و هنوزم نرفته و یک روزی جواب این حرف زشتش رو از طرف من خواهد گرفت و یک روزی من یک رأی حذف بهش میدم. شاید دارم به این فکر میکنم که شاید اشتباه کردم و همونی که تارگتم بود از اول، همونی که یه سری رفتار اگزاجره دیدم مثلا ازش و دیدم که برای به دست آوردن پول امکان داره همه ما رو قربانی کنه، همون رو انتخاب میکردم. من راجب تو خب روزا که مطمئنم 100% نه تبسم حسام مثبته. در مورد محسن گفتین نه مثبت نیستی. محسن سوسوام. آخه مسئله اینه که من نسبت به چیز، اینکه چرا الناز برای من 100 شده یا روزا چرا برای من 95 یا مسعود ساختید که این پیش اومده. میدونید بعد آدما خودشون بسه و خب ساحل خودش ساخته اینو. بابا این بچه رو اسمش یادم کی؟ دیچی پسر دختر بود. پسر دیشب تو خزانه چی بود؟ سروش. حافظه اسم خرابه. مثلا نسبت به سروش انرژی مثبته و با این که اون انرژی نسبت به من اصلا دارک ترین حالت ممکنه. آدم وای بارو میگیره، خیلی ازش وای منو میگیرم ازش، نمیدونم احساس میکنم این شکله. ولی با این حال حالا چرام نباشه، شاید حس منه، ولی من نسبت به اون انرژی مثبته. ولی نمیدونم توقع داشتم میام پایین مثلا واقعا همتون باشین و کنارم باشین. آره تا بیای مثلا مثلا ساحل حتی نیومد منو بغل کنه یا مثلا اومده خوابیده، ناراحت شدم که صبح گفتم ولش کن، اصلا برای چی ناراحت میخوای بشی. فکر کنم اینو پرسیدم ازت، ولی فکر نمی‌کنی خودت هم یکم حساس شدی، شاید داری نشخوار فکری میکنی. شاید. خب ولی هنوز دوست دارم باشه. خب یعنی هنوز ندادم بهش، چون اگه میخواستم بدم همون شب اول میدادم. الانم میگم شاید دارم شخص رو اشتباه میکنم، شاید اصلا اون بنده خدا اصلا همچین فکری تو ذهنش نباشه، یا
دو نفر دیگه همچین حسی داشته باشن. ولی این حس رو مثل این بادی که داری نمیتونی تو ثابتش کنی این باده داره میاد، نه رنگ داره نه هیچی، ولی داره باده میزنه. شاید اگر اون بقیه هم انقدر با هم دیگه بتونن به تعارفو بذارن کنار و حتی اگر چیزی که من به تو گفتم آقا من احساس میکنم تو این کارو کردی، چه اشکالی داره؟ تو هم میتونی همچین فکری راجع به من بکن که من رأی دادم. چون از روز اول مدام هی میگه من خودش داره میگه من آدم بدیم، من فلانم. و از روزی که سوار مینیبوس شدیم که بیایم اتوبوسی که بیایم اینجا اصلا این وایبو گرفت که من پولم با کسی تقسیم نمیکنم. ولی این فرصت رو براش گذاشتم که بخشای خوب شخصیتش هم به من نشون بده که ببینم این حرفی که زده صرفاً سوتی کلامی بوده یا نه اعتقادشه. اگه اعتقادش باشه من پای هر چی شده وای میسم تا بیرونش کنم. یعنی انقدر اینو به خودم گرفتم که آمادم امشب بگم خدا نگهدار. نه من چیزی نگفتم که اصلا من به خاطر همین صحبت نکردیم تو جمع که یه سوء تفاهمی پیش نیاد، یه موقع کسی به خودش نگیره. اصلا تمام تلاشم بود که حتی میمیک صورتمون رو هم پوکر نشون بدیم. شما که کاملا حق داشتید. تجربه شخصیه، میتونید در میون بذاریم توی. اگه امشب بخواید به یکی رأی بدید قطعاً ساحله. قطعاً ساحل. اگه بخوام رأی بدم سواله. تنها کسی که میتونم بهش مطمئن باشم که چی کار کرده شخص خودمم. و خودم مطمئنم و تمام و به هیچ کس دیگه نمیتونم بگم 100%. الان تو این لحظه توی این ساعت به همه شک ریزی دارم. الان بازی به روال مافیاه، همه به هم شک دارن. میدونی چی بهت میگم؟ حقیقتا فکر کنم این یه چیزه که برای هممون الان وجود داره. ولی ببین اون شک من یه ذره متفاوته. شک من مساوی تقسیم شده 1% بین همه است، ولی شک بقیه اینجوری نیست. چرا؟ چون کفه ترازو نسبت به من سنگین تره و اشکالی هم نداره. بازی داره باحال میشه. آره بابا اصلا باحالیش همینه. خیلی آدم قوی‌ام. هیچکی نمیتونه رو من تن مشخص. نه واقعا میشناسن تا یه حدی دیگه بالاخره کوچولو میشناسن. آره توی زندگیم که نمیتونه تأثیری بذاره ولی شاید حالمون برای چند ساعت خراب کنه و میکنه واقعا. پس آدم قوی هست 100% که برای چند ساعت میتونه برای تأثیر چند ساعت حالم بد میشه و بعدش ما میشم رنده میکنی همش و دیگه برام مهم نیست این شیر برگشته. توی حرفاش چیزایی رو میشنوم که هم با گفته های خودش هم با چیزایی که دیدم تناقض داره و توجیهاتی که برای من میاره تا حدی نمیتونه منو قانع بکنه. و اینکه بچه هام امروز انقدر فشار روشون بوده اون تو مشخص بود. آره آخه من یه ذره با این قضیه مشکل دارم با این تحمیل. خب یه اتفاقی بیفته، مثلا ما میگیم دیروز بچه ها رفتن خزانه، اگر تحمیل باشه تحمیل باید اونجا اتفاق میافتاد. خب چون بقیه الباقی که نشسته بودیم. مثلا من الان دارم بهت میگم یا الان میری خودت خب یا اینکه باید یه نفر حذف کنی. نظرم همینه. یعنی مثلا تو میگی چه کسی ممکنه حذف کنی، من اگر یه همچین چیزی رو ببینم حذف میکنم و اگر آفری باشه که اون آفر حذف یه نفر و یا ضربه زدن به کل تیم باشه، دلم میخواد بدونم این وقتی که همچین سوالی میکنم تو احساسی بهش فکر میکنی؟ یعنی میگی این رفیقمه آره این اینجوریه یا اون یا نه کلا آدم منطقی فکر میکنی؟ اصلا آدم احساسی هست. من ترجیح میدم یه نفر رو قربانی کنم تا اینکه به تیم ضربه بزنم. ولی اگه احساسی باشی نمیتونی تیم رو در نظر بگیری چون دیگه صلاح تیم در نظر گرفته نمیشه، صلاح رفیقت در نظر گرفته میشه. من اینطوری هم که اگه حتی حاضرم خودم برم بیرون ولی بقیه باشن. خب همین یه بی دلیل کسی رو بیرون نکنم. هیچ اجباری نمیتونه پشت صحنه باشه. چرا؟ چون اگر این راجب چی اجباری؟ راجب حذف بچه‌ها هیچ اجباری نمیتونه پشت صحنه باشه. تو خزانه این اتفاق خب به جز خزانه، به جز اتفاقی که ببین یا جمعی بین خود کسایی که بیرون خزانه یا داخل خزانه. چون اگر به غیر از این باشه بالاخره یه عده‌ای مطلعن دیگه، اون دو نفر که تو خزانن و اون عده‌ای که بیرونن. ولی به نظر من از بعد احساسی ماجرا بیا بیرون و حتی
به این فکر کن که مثلا صمیمی ترین رفیقت هم شاید بتونی حذف کنی. یعنی اگه منطق داشته باشی یا فقط بیا رو منطق حرف بزن، یعنی رو منطق فکر کن. حالا من فکر میکنم که همه آدم ها تا بخشی از حرفاتو باید موافقم کنم. اون قسمتیش که داری میگه آدمی که به قول حالا معروف گندیده است رو باید انداخت بیرون، یا نگیم گندیده، واقعا حتی بدترین آدم ها هم به نظر من اونم همه شانس دارن واسه خودشون. آدمی که با جمع هماهنگ نیست، آدمی که جور نیست با اون موقعیت. آدم میتونه جور نباشه، آدم میتونه آدم درونگرا باشه. نه جور نبودن نه از نظر رفتاری ها، اینکه فیت اون موقعیت نیستش، یعنی جاش اونجا نیست. آسیب رسان به هدف کلی یا آسیب رسان مثلا باشه. کسی که یواشه، ببین تعارف که با هم نداریم، کسی که میاد بغلت میشینه صبونه میخوره میاد میگه میخنده واسه چای میاره واسه چای میاری میشینیم با هم دیگه، حالا هرچی در دل میکنیم، بعد شب پا میشه در اوجی که داره لبخند میزنه میره اونجا رای میده، بعد میاد وقتی که یکی حزم میشه میاد فوش میده یا ناراحتی میکنه، اون آدم به نظر من چه اسمی میشه روش گذاشت؟ همونه. وقتی تیکه های پازل رو کنار هم قرار میدم، شاید این جواب منطقی ترین جوابه که الان ساحل باید حذف بشه. خب بچه چه خبر؟ جمعتون موقع استرس داریم. چرا استرس داریم؟ چون بعدش رای گیری داریم احتمالا. صبح از خواب پا شدیم هممون در مزان اتهامی. چرا اسم رای گیری میاد تو جبهه داری؟ آقا رفیق ما رو دیروز فرستادید رفت. پیووی ما فرق داره. مسابقه واقعیت وقتی شروع میشه که تو بری تو اون اتاق. قول خودم ماده نیست. امروز خیلی روز پر استرس و پرفشاری حداقل برای من بود. یه اتفاق و یک تصمیم خیلی مهم رو برای من تغییر دادش. دیوار اعتماده ترک خورده. فردا شب قطعاً کامل براتون توضیح میدم. شخصیت تو رو میبره در مزان اتهام در ردیف اول. میگم نه تو شرمه چرا که بیاین به ساحل رای بده. میگم انقدر این فضا برام سنگین شده حقیقتا غیر ممکنه من همچه اینقدر حال من بد بشه که من اصلا نفس کشیدنم اگر موندم که بعید میدونم. شده تا به الان که اینجا وایسادم در مقابل شما خبر بدی گفته باشم. هر وقت شما اومدید خبر خوبه تا واقعاش بد بود. امشب هزینه نداره. اسموی کردی مبلغ خزانمون دیگه طبق چالش ها و اتفاقاتی که افتاد روی فرش قرمز تمام مار شو میشه وسوسه میکشه تو رو چشمات مثل آسمون آبی بود پر از مهربونی و آرزو بوی پول اومد و سیاه شد غیبی که پر بود از عشق و نور رفیقای دیروز